غلامی بیزنس میشیم. شما چی بیزنس داریم؟ ما بیزنس لباس داریم. ما از شهر خوجام میشیم. از شهر خوجام اومدیم که یکم دفعه ترینینگ به اشتراک داشتیم. ترینینگی که گذشته نه چه خیلی بود؟ چی این سایت ها گرفته؟ این سایت ها گفتیم که چه خیلی کماندی تشکیل کنیم. چیزی مهم ما همین چیز بود. چیزی که من خواستم گرفته؟ البته همش گفتم. چیزی که من دکار اون چیزی که من عمو خوجان همین قرهی دور با اومدم. چیزی من خودم با دکاری گرفتم. دیگرها در صاحبکارها در بیزنسمنایی که ناو تشکیل میکنن چی سعی دادن؟ من سویتی من همین که همه بیزنسمنایی که اپتوشون هست ولی صاحب بیزنس بکن سر میکنن یا دونی بیزنسان هستن باید که ترینینگ ها رو اشتراک کنن برای خودشون هم ترینینگ یک چیزای دکاری گیرن. من همش خودم میدونم گفتن یا همه کار من خودم کنم زور میشه گفتن این کار خطا. البته همش خودتون میکنید لیکن تست خسته میشید. پرابلمتون با بسیارتر شدن میگیرد. ابودیشم با پرابلمتون بسیار میشه. غلامی بیزنس میشید شما. بهترین نکردم.